امروز قصد دارم 6 دردی رو به شما یادآوری کنم که با نادیده گرفتن اونها ضرر بزرگی رو متحمل میشید. برخی تومورهای سرطانی، بیماریهای قلبی، مشکلات شدید گوارشی و آرتروزهای خطرناک ممکن است با همین دردهای ساده و کم اهمیت شروع بشن. پس بهتر این دردها رو ساده نگیرید و در خصوص اونها با پزشک مشورت کنید. درد قفسه سینه. از میان انواع دردهای مزمنی که ممکن است برای افراد پیش بیاید، درد در ناحیه قفسه سینه نگران کننده ترین آنهاست. متخصصان دردهایی مانند احساس فشار شدید به قفسه سینه، درد در نزدیکی بازوها، تنگی نفس به خاطر فشار به سینه و دردهای مشابه را در دسته دردهای جدی طبقه بندی می کنند. دردهایی که پس از فعالیت فیزیکی در قفسه سینه احساس شده و منجر به سختی تنفس می شوند ممکن است زیاد جدی به نظر نرسند. اما بهتر است با توجه به شدت و تکرار درد این مسئله را جدی گرفته و برای آگاهی از علت یا علتهای دقیق درد با پزشک مشورت کنید. مشکلات گوارشی. اغلب افراد مشکلات گوارشی را تجربه کردند. مشکلاتی مانند دل درد، تهوع، اسهال، سوزش معده و مری و غیره از این جمله هستند. شاید بسیاری از ما این دردها را اتفاقاتی معمولی به حساب آوریم، اما از نظر یک متخصص چنین مشکلاتی به اقدامات فوری نیاز دارند. این دردها نشانه ای از یک مشکل جدی در سلامت دستگاه گوارش هستند. مشکلاتی همچون آپاندیس، بیماری های کیسه صفرا، معده، اختلالات روده و دیگر مشکلات. دردهای مجاری ادراری. چنانچه به هنگام دفع ادرار درد یا سوزش احساس می کنید، به هیچ وجه این درد را نادیده نگیرید و در اولین فرصت با یک متخصص در این مورد مشورت کنید. همچنین علائمی مانند وجود خون در ادرار یا احساس درد در بخش‌های داخلی دستگاه دفع ادرار را مشاهده کردید، این موارد را با پزشک در میان بگذارید. مشاهده چنین علائمی در زنان شایع‌تر بوده و ممکن است به خاطر عفونت دستگاه ادراری بروز کند. همچنین سنگ کلیه و سنگ مثانه نیز از دلایل بروز این گونه درد هاست. کمردرد. کمردرد از دردهای شایع بسیاری از افراد مسن است. اگر دردهای ناحیه پشت در فردی بیش از 2 هفته به طول بیانجامد، بهتر است فرد تحت مراقبت‌های پزشکی قرار گیرد، چرا که این دردها می توانند به توانایی‌های جدی حرکتی در آینده منجر شوند. سردردهای شدید. وقتی صحبت از دردهای شایع در میان افراد به میان می‌آید، شاید سردرد در صدر لیست قرار گیرد. افرادی که دچار سردردهای مزمن از هر نوعی هستند، باید این دردها را جدی بگیرند و برای شناسایی علل و رفع درد به پزشک مراجعه کنند. خصوصاً اگر این دردها در حال شدت گرفتن هستند. شاید عواملی مانند تومور یا خونریزی‌های مغزی عامل این سردردهای وحشتناک باشد. پادرد. دردهای معمولی پا که پس از فعالیت‌های مناسب مانند پیاده‌روی یا دوچرخه سواری احساس می‌کنید، شاید بتوان دردهای عادی و حتی مفید به حساب آورد. اما اگر درد پاها بسیار شدیدتر از این هاست و بیشتر در نواحی نزدیک به مفاصل زانو و مچ احساس می شود، ممکن است خطرناک باشد. در کنار این گونه دردها، در صورت تورم، خون مردگی و درد شدید به هنگام لمس در بخش‌های مختلف پا باید مشکل را جدی گرفت. این گونه مشکلات اغلب نیاز به مراقبت‌های پزشکی دارند. همچنین پای فردی که به خاطر درد در بلند کردن بخش ساق پا و خم کردن زانو ناتوان عمل کند، بهتر از توسط پزشک متخصص مورد معاینه قرار گیرد. ممنونم از اینکه ما رو همراهی کردید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما ما رو سابسکرایب کنید.